با سلام و درود به همه بینندگان و شنوندگان برنامه زورق ادبیات در آفاقهای دور در هر کجا این جهان که هستید. سلام مخصوص ما به کلی اهالی قلم، اندیشه و ادبیات و نویسندگانی که در جغرافیای جهانی این برنامه را پیگیری میکنن. 93مین قسمت از مجموع برنامه‌های زورق ادبیات را به سماع نظر شما میرسونیم. من شادی ساوجی هستم. تهیه، تولید، اجرا و ضبط این برنامه با من هستش. هدف ما از این برنامه انعکاس صدای اهالی ادبیات و قلم هست. معرفی کتاب با هدف تاثیرگذاری بر افکار عمومی و ارتقای سطح فرهنگی افکار عمومی. امشب ما در این زورق راجع به یک کتاب صحبت خواهیم کرد. عنوان کتاب هست رهایی زن. خالق این کتاب آقای بهرام رحمانی هستن و ناشر کتاب کانون فرهنگی پژوهشی بامداد در استکهلم، سوئد هست. این کتاب در فروردین 1387 در سوئد منتشر شده. سعی میکنم که کتاب رو به شما بینندگان عزیز نشون بدم. امشب راجع به این کتاب صحبت خواهیم کرد. در همین ابتدای برنامه موضوع برنامه رو بگم که چی هست. موضوع گفتگو امشب ما به بررسی رهایی زن و دیدگاه‌های منتقدانه نقد فمینیسم با نگاه بهرام رحمانی خواهد بود. در همین ابتدا تحلیل کوتاهی راجع به این کتاب داشتم. این کتاب شامل 5 فصل هست. این فصول عبارتند از کمونیست ها و مسئله زن، فمینیسم، زن و خانواده در جامعه بورژوازی و جامعه سوسیالیستی، اسلام و مسئله زن و فصل آخر آسیب شناسی اجتماعی زنان هست. کتاب به صورت پژوهشی تهیه شده و در پایان هم منابع و مأخذ در اون درج شده. بیش از 100 منبع برای گردآوری و نگارش این کتاب استفاده شده. این کتاب در برگیرنده اطلاعات بسیار زیادی هست بیرامون جنبش‌های فمینیستی و نویسنده با دیدگاه‌های چپ، دیدگاه‌های مارکسیستی و کمونیستی خودش به نقد این جنبش‌ها پرداخته. بهرام رحمانی در نگارش این کتاب شاید بشه گفت که خنثی عمل نکرده و از ایده‌های چپ و ایده‌های خودش جانبداری کرده در جای کتاب و نقدهای جدی رو به فمینیست‌های اسلامی و فمینیست‌های لیبرال وارد کرده. بخشی از کتاب را انتخاب کردم در همین مقدمه برنامه بخونم برای شما بینندگان. از صفحه 24 کتاب هست. یک بند انتخاب شده. در چنین شرایطی زنان کارگر با وجود اینکه در محیط کار به شدت استثمار شدن، مجبور بودند ستم دیگری را نیز در محیط خانه با کار خانگی تحمل نمایند. آنها تلاش می‌کنند و می‌کردند با ورود به بازار کار استقلال اقتصادی داشته باشند، زیرا استقلال اقتصادی برای رهایی زن امری مهم و حیاتی بود، در حالی که زنان بورژوا از وابستگی به پدر یا همسر حراست می‌کردند. این یک بخش هست که انتخاب شده. از صفحه 34 هم انتخاب کردم تا بخونم. کلارا زتکین در بین‌الملل زنان کارگر در سال 1889 در پاریس در مخالفت با قوانین حمایتی ویژه برای زنان گفت: ما هیچ نوع حمایت ویژه‌ای برای زنان کارگر طلب نمی‌کنیم. ما خواهان جلوگیری از تباهی جسمی و روحی کل طبقه کارگر علیه سرمایه‌داری هستیم. این درست است که زنان با وارد شدن به اشتغال و کار در کارخانه ها سروری و آقایی را به جای سرور دیگری پیدا کردن و سرمایه‌دار جای شوهر را میگیرد، اما حداقل در کار و اشتغال زنان از مردان استقلال اقتصادی پیدا میکنند و امکان تشکلیابی و آگاهی را به عنوان کارگران مزدبگیر می‌یابند. تا همینجا در واقع قطع میکنیم و ادامه نمیدیم. به سراغ مهمان این برنامه خواهیم رفت. یکی از اهالی قلم و اهالی کلمه به شهر سوئد به شهر استکهلم در سوئد با زورقمون سفر خواهیم کرد و گفتگوی بیشتر را با نویسنده این اثر آقای بهرام رحمانی گفتگو میکنیم و ادامه خواهیم داد. آقای رحمانی سلام و درود بر شما و به برنامه زورق ادبیات خوش آمدید. خانم شادی، من هم از شما
همکارانتون به خاطر دعوت از من تشکر میکنم و برای بینندگان برنامه شما موفقیت هست. آقای رحمانی، چی شد که شما به عنوان یک نویسنده مرد ایرانی به فکر تهیه و نگارش یک اثر پژوهشی در حوزه زنان افتادید؟ حقیقتش این برمیگرده به نوع اون زندگی خانوادگی که من در اون دوران کودکی داشتم. من به عنوان یک انسان در خانواده‌ای بزرگ شدم که تقریباً میشه گفت که نیمه مربع به بالا بودند و تا حدودی سطح آگاهیشون بالاتر بوده، روزنامه و کتاب در اون خونه خونده می شده و من یکی از علایقم این بوده که هم تو ظرفشویی به مادرم کمک کنم و هم رختخواب اون خونه را جمع جور کنم، تمیز کنم. من فرزند بزرگ خانواده بودم، 2 سال از من کوچکتر خواهرم بود و مادرم همیشه با من کشمکش داشت که این کارهایی که شما انجام میدین کار دخترانه است و شما نباید ظرف بشویید، رختخواب جمع کنید، خونه تمیز کنید، که به هر رو من از زاویه علاقه شخصی و بچگانه خودم این کارو میکردم. اون موقع متوجه نبودم که دارم از برابری با خواهرم دارم حرکت میکنم. بنابراین مادر من انسان خیلی خوبی بود، ولی برخلاف پدرم که کار به کار ما زیاد نداشت، بیشتر اگه من مرد سالاری رو یاد میگرفتم، نه از پدرم، از مادرم یاد میگرفتم. یاد هردوشون مانند همه مادران و پدرانی که از این دنیا رفتن گرامی باد، یعنی مسائل رو باید از مادرم یاد میگرفتم، نه از پدرم. در هر صورت موقعی هم که از سنین نوجوانی وارد مسائل سیاسی شدم، یکی از عرصه هایی که همیشه توجه من جلب میکرد تو روابط خانوادگی، دوست آشنا، فامیل، محله، منطقه، بر روی این روابط زن مرد بود که اینو من همیشه نابرابر و زورگویانه از طرف مردهای خانواده میدیدم. در نتیجه تو اونجایی هم که بر رو وارد عرصه سیاسی جدی شدم، همیشه از 18-19 سالگی با شرکت در انقلاب بهمن 57 ایران یا قبل از اون، یکی از عرصه های مهمی که توجه من جلب میکرد همین مسئله برابری زن مرد. بنابراین تا کنون من شاید معروف چندین صد مقاله و گفتگو در مورد برابری زن مرد دارم. قبل از این کتاب یک کتاب دیگه دارم به اسم زنان در اسارت جمهوری اسلامی ایران. بعد از اون یک کتابی دارم مثل ناسیونالیسم و مسئله زن، و این در واقع سومین کتابمه که تحت عنوان رهایی زن نوشتم. بنابراین مسئله رابطه برابری زن مرد از همان دوران کودکی ذهنیتش در من وجود داشت و سال به سالم که بزرگ شدم وارد مسائل سیاسی شدم، این مسئله قوی‌تر شد تا به امروز که باورم این که در هر تحول اجتماعی، اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، به ویژه در مراحل انقلابی زنان دوش به دوش مردان حرکت نکنند، نتیجه اون انقلاب بسیار بسیار احتمال بالایی داره که دوباره به مردسالاری منجر بشه. بنابراین هیچ انقلابی بدون حضور زنان و شرکت فعال آنها در اون عرصه به موفقیت و به برابری و آزادی منجر نخواهد شد. این باوریه که ده‌هاست به این نتیجه رسیدم و این باور رو دارم. خیلی ممنون آقای رحمانی از تحلیلتون که در واقع مربوط به ریشه ها در کودکی بود کردید. مستقیم سراغ ایده ها و اندیشه های مطرح شده در کتاب بریم. ایده ها و اندیشه های بسیاری بینندگان عزیز در این کتاب مطرح شده. ما با توجه به وقت
محدود برنامه‌مون سعی می‌کنیم راجع به این ایده ها صحبت بکنیم با آقای رحمانی. در کتاب اینطور اومده: منشأ ستم علیه زنان نظام سرمایه‌داری است و فقط توسط زنان یا ائتلافی از زنان باعث این نابودی خواهد شد. این کار نیازمند مبارزه جهانی طبقه کارگر، زنان و مردان به طور یکسان و سایر اقشار ستم دیده برای ایجاد سوسیالیسم و برانداختن قدرت سرمایه‌داری که امروز در ایالات متحده آمریکا متمرکز است. آقای رحمانی، ما ایرانی ها دست کم این تجربه رو در کشور خودمون سالهاست داشتیم و جمهوری اسلامی هم که برخی از ایده های چپ رو جذب کرده از زمان انقلاب و بعد از اون و در واقع برخی از اونها رو در مجموعه فکری خودش قرار داده. مواجه هستیم. جمهوری اسلامی هم آمریکا ستیز هست و معتقد هست که باید با سرمایه‌داری و امپریالیسم آمریکا مبارزه کرد. این استراتژی را جمهوری اسلامی انتخاب کرده در گذر این سالها و باعث شده که منافع ملی و اقتصادی ایران در خطر بیفته و در پیش گرفتن چنین ایده‌ای ضد منافع اقتصادی و ملی ایران عمل کرده. سوالم و پرسشم از شما این هست که آیا به نظرتون این راهکاری که چپ‌ها ارائه میدن برای براندازی نظام سرمایه‌داری آمریکا در عالم واقع و با دیدی واقع بینانه آیا عملی هست و یا اینکه تنها یک ایده هست و یک ایده در واقع ایدئالیستی هست؟ بفرمایید. ببینید، موقعی که ما به مسئله زنان نگاه کنیم و اینجا موضوع بحث رهایی زنه و شما به تاریخ اشاره کردید، ما میتونیم قوم‌های اولیه، انسان‌های اولیه تقسیم کار بین زن و مرد وجود نداشت. زن و مرد دوش به دوش هم با مشورت هم فکری هم زندگی خودشون را اداره می‌کردن. در واقع ما می‌بینیم که اون تحقیقات داروین و مورگان به عنوان تاریخ شناس‌ها و انسان شناس‌های دوران خودشون که همین الان هم معتبره به این مسئله اشاره می‌کنن که با رشد سرمایه‌داری در واقع و پایان یافتن قرون‌های اولیه ریشه‌های ستم در جامعه، ستم بر زنان بر رو پایه‌گذاری میشه و ما می‌بینیم که بعد از اون در واقع در سال 1080 به بعد این مارکس و انگلز بنیانگذاران سوسیالیسم علمی هستند که میان این نظریه داروین و مورگان را تکامل میبخشند. در واقع انگلز منشأ خانواده مالکیت خصوصی و دولت را در سال 1884 می‌نویسد و قبل از اونم ببل، یکی از رهبران مارکسیست آلمانی، کتاب زن و سوسیالیسم را نوشته و موقعی که به این مسئله نگاه میکنیم در واقع تو دوران شکل‌گیری سرمایه‌داری خانواده پایه اصلی سیستم سرمایه‌داری میشه و تقسیم کاری که در آن وجود میاد در واقع مرد رئیس خانواده است و بالاتر از اون شاه رئیس کل مملکته و بالاتر از اون هم خدا. بنابراین این تحقیقات علمی که در رابطه با مسئله زن از زمان رشد سرمایه‌داری به وجود اومده نشان داده که خود زنان به عنوان زنان کارگر، زنان محروم، زنان تحت ستم در مقابل این فشار مردسالاری و استثمار دست به مبارزه زدن. برای مثال 1789 تا 1792 زنان کارگر به ویژه زنان سبزی فروش
دست به اعتراض و اعتصاب میزنن و اعتصاب و اعتراض اینا به حدی بالا میگیره علیه سرمایه‌داری، مردسالاری، ستم برزن که در واقع 1792 حاکمیت فرانسه کلیه سازمان‌های زنان و اتحادیه‌های مدافع زنان رو به کلی منحل میکنه. آقای رحمانی ببخشید وارد صحبت میشم، اگر لطف کنید چون وقت برنامه خیلی محدود هست، تعداد سوالاتمون خیلی زیاد هست، مشخصا و خیلی کوتاه راجع به پرسشی که مطرح کردم پاسخ بدید. راجع به براندازی نظام سرمایه‌داری آمریکا میخوام دقیق صحبت بکنید و اینا تحلیل بکنید. سپاسگزارم. بله، این مسئله بر رو تا اونجایی هم که به آمریکا برمیگرده، در واقع مبارزه زنان نساجی از 1800 شروع میشه علیه حاکمیت و سرمایه‌داری. در رابطه با این مسئله خب چون فرصت کمه و فرصت بیشتری برای تحلیل تاریخی این مسئله نداریم و مسئله این میشه که نتیجتاً بر رو تو جاهایی که انقلاب شد و جاهایی که تحولاتی به وجود اومد، بر رو این از زاویه چپ‌ها و سوسیالیست‌ها در تاریخ بوده. مثل انقلاب اکتبر اولین وزیر رفاه کلنتای تو روسیه انتخاب میشه. اون موقع تو آمریکا زنان حق رأی نداشتن در خیلی کشورهای دیگه و به خاطر همینم اصلا این مسئله به قول معروف تا اونجایی که به سیستم سرمایه‌داری برمیگرده، آمریکا در رأس این سیستم قرار میگیره. هدف این نیستش که چه کسی این مسئله رو گرفته یا نگرفته، هدف اینه که نظر من اینه تو این کتابم اینه که این سیستم سرمایه‌داریه و در رأس همه سرمایه‌داری آمریکاست که این استثمار رو به بشر، به زنان وارد کرده و نمونه اونم ما همین امروز در ترامپیسم ضد زن و آزادی‌ستیز در قرن 21 می‌بینیم. بنابراین این که جمهوری اسلامی چنین ایده‌ای داره، جمهوری اسلامی در خودش سیستم سرمایه‌داری بسیار ارتجاعیه. الان هم این اگه دنیا بخواد عوض بشه، همین وال استریت را اشغال کنید، از آمریکا در بحران سرمایه‌داری 2009 شروع شد به اروپا رسید، یا همون جنبش‌های زنانی که اخیراً بر علیه مردسالاری تو تمام عرصه‌های از هالیوود و دارندگان جایزه نوبل و جایزه نوبل ادبیات تو سوئد بهش میدن تا کشورهایی مثل عربستان و ایران و ترکیه، میبینیم که چگونه اینها سیاست‌های ضد زن دارند و چگونه ما میبینیم که امروز زنان رزمنده کوبانی 7 سال در مقابل داعش و نیروهای سرکوبگر دیگه ایستادن و دوش به دوش مردم مبارزه میکنن. بنابراین رهایی بشر، رهایی زن در مبارزه با ستم و استثمار سرمایه‌داری و واژگونی سرمایه‌داری و برپایی یک جامعه آزاد و برابر و یا سوسیالیستی می‌گذاره. غیر از این راه دیگه وجود نداره. نه لیبرال ها این راه حل دارن، نه مذهبی ها دارن، نه ناسیونالیست ها دارن، نه سرمایه‌داری دارن. سرمایه‌داری همینه که بهر رو به ما تا آمارها نشون بده. تو پارلمان ها مثلا چند تا زن نشسته، ولی همین امروز هم ما می‌دیدیم 99% رهبران جهان مرد سالاره و چند زن انگشت‌شمار وجود داره، حتی به قوانین و باورهای خودشون هم عمل نمی‌کنن. خیلی ممنون. آقای رحمانی، پرسش دیگه ای مطرح کنیم. فرض کنیم که براندازی قدرت ایالات متحده انجام شد، حالا با هر روشی که ما روش صحبت نمی کنیم، در توازن قوا چه قدرتی دیگه ای را میخواید به جاش جایگزین کنید؟ یا به نظرتون راهکاری که چپ ها ارائه میدن راهکار عملی هست یا کلا راهکاری ناممکن و ایدئالی هست؟ آیا نمیشه گفت که چپ ها به نوعی ایدئال گرا هستن در این مورد؟ ببینید، شما به مسئله زنان نگاه کنید. من گفتم از قرن 18 از پاریس، از فرانسه شروع کنید.
با کمون پاریس و انقلاب اکتبر و انقلاب ایران و تحولاتی که در جهان صورت گرفته و این مبارزه‌ای که در غرب نسبت به سرمایه‌داری تحمیل شده در واقع در اثر مبارزه زنان و مردان بوده و انترناسیونال اول، انترناسیونال دوم، همین 8 مارسی که ما بسیار عظیم تو سطح جهانی میگیریم در واقع اینو پلارزیتکین در 1910 در کنگره انترناسیونال در کوپنهاگ پیشنهاد میده. 100 تا زن از 17 کشور حضور داشتن، روز زن تصویب میشه، ولی میاد دهه 70 سازمان ملل و این 8 مارس رو به رسمیت میشناسه. اول ماه مه هم همونطور. بنابراین این ایدئالگرایی نیست، تخیلگرایی نیست. شما میگن تاریخ گذشته چراغ راه آینده است. شما باید گذشته رو نگاه کنید، چه تحولاتی اتفاق افتاده، چه نیروی پیشبرنده اون هستن. آینده رو میتونید پیش بینی کنید. ما امروز تمام دنیا جهان سرمایه‌داریه و تمام دنیا سرمایه‌داری از نوع میلیتاریسمش تو مصر، از نوع مذهبیش در ایران، از نوع آدمکشش مثل دکتر چشم‌پزشک بشار اسد و تا بریم ترامپیسم و مرکل و غیره در جهان، میبینیم که اینها هیچ برابری برای زن و مرد به وجود نیاوردن، بلکه دستاوردهای قرن‌های گذشته بشر هم پس گرفتن. هر جا بحران بیکاری میاد آمار نشون میده که این اولین کسایی که بیکار میشن زنان هستن. زنان حامله کمتر استخدام میشن. بنابراین سرمایه‌داری اون دستاوردهایی که از طریق جنبش‌های اجتماعی، جنبش‌های سوسیالیستی به زنان رسیده، به برابری زن و مرد رسیده، تو این دوره از بین بردن. با این تاریخ، با این گذشته، ما بازم میبینیم که اگه تو ایران انقلاب نشه، اگه تو مصر انقلاب نشه، اگه تو آمریکا انقلاب نشه، اروپا انقلاب نشه و سیستم به همین شکل باقی بمونه، روز به روز وضعیت بدتر، زنان فرودستر، کودکان بی‌حقوق‌تر و جنگ داخلی و جنگ منطقه‌ای و جنگ جهانی هم احتمالاً در پیش خواهد بود که نمونهش ما سوریه رو می‌بینیم. یه بخش روژاباز 7 سال تو محاصره است، دولت ارتش ترکیه رفت اونجا رو اشغال کرده به نمایندگی از سرمایه‌داری جهانی. اونجا با وجود این زن و مرد با هم دوش به دوش هم در همه عرصه‌های اقتصادی، سیاسی، اجتماعی، دفاع عمومی مبارزه میکنن، در صورت جاهای دیگه سوریه کشتار، ناسیونالیسم، مذهب، تروریسم دولتی، غیر دولتی هر روز جان آدم ها رو میگیره. من از شما و هر کس دیگه سوالم اینه، آیا شما راه حلی میشناسین که به هر روز زن و مرد بدون مبارزه برابر باشن؟ من که نمیشناسم. از درون خانواده تا احزاب سازمان ها تا دولت ها بدون مبارزه برای رفع ستم بر زنان، رفع ستم ملی و رفع استثمار هیچ چاره دیگی بشر نداره. اگه چاره داشت تو این سیستمی که حاکمه میتونست به قول معروف این چاره جویا بشه و این همه سرکوب علیه زنان، خشونت علیه زنان در دنیا شاهد نبود. بسیار خوب. با این حال براندازی ایالات متحده رو میخواید از چه روشی انجام بدید؟ مبارزه مسلحانه میخواید انجام بدید یا میخواید کار پژوهشی کنید، کار علمی کنید، مبارزه بدون خشونت کنید؟ روش براندازی ایالات متحده که در ذهن و آرمان چپ هاست به چه روشی قراره انجام بشه؟ با خشونت یا بی خشونت؟ ببینید، من خیلی متاسفم که شما 290 صفحه کتاب علیه سرمایه‌داری این جمله پیدا کردن که سرنگونی سیستم آمریکا و در واقع من تمام بحثم از سرنگونی سیستم سرمایه‌داری تو تمام جهانه. آمریکا هم به قول معروف شما وال استریت را اشغال کنید، شما برگردید به و همون سیستم میتونه سیستم سرمایه‌داری آمریکا واژگون بشه. به جای ترامپ
یک گرایش انسانی‌تر، سوسیالیست‌تر اونجا رو کار می‌آمد، نه تنها الان وضعیت جهان اینجوری نبود، نه تنها ایران دوباره مورد تحریم اقتصادی قرار نمی‌گرفت و احیاناً جنگ هم تهدیدش نمی‌کرد، نه تنها اسرائیل به طور وحشیانه نمیتونست مردم فلسطین را کشتار کنه، نه تنها نمیتونست جنگ داخلی سوریه این همه 7 سال 8 سال هیچ راه حلی پیدا نکنه، چین و روسیه و آمریکا و اتحادیه اروپا و ناتو همه توی این مسئله دخیل هستن. بنابراین تغییر سیستم آمریکا از طریق مبارزه مسلحانه نمیتونه باشه، از طریق مبارزه واقعی جنبش کارگری و زنان و مردان تحت ستم، نمونهش همون وال استریت رو اشغال کنه. البته در کشورهایی مثل ایران و سوریه و منطقه خاورمیانه شما مجبور میشید در مقابل حکومت خونخوار آدمکش دست به اسلحه ببرید. بنابراین بحث من متمرکز به آمریکا نیست، بحث من متمرکز به همه جهانه که بدون مبارزه برابری طلبانه، بدون حضور زنان در صف اول اعتراضات و تحولات، برابری زن و مرد امکان پذیر نیست. و تو این 3-4 دهه گذشته هم دیدیم که چگونه اون دستاوردهایی که در غرب بوده و این دولت‌های سرمایه‌گیری از سوئد گرفته، فرانسه گرفته، آمریکا گرفته، اتحادیه اروپا گرفته، اینها را دونه دونه پس گرفتن و نتیجه اینم شده این دولت‌ها همکاری با حکومت‌های زن ستیزی مثل جمهوری اسلامی داشته باشن. موقعی که وزرای زن سوئدی به ایران 1 سال پیش سفر کردن، اونجا روسری سرشون کردن تا بتونن قراردادهای اجتماعی بنویسن و جانیان جمهوری اسلامی را به اینجا دعوت کنن، زیر فرش قرمز میاندازن، در صورت که در قانون اساسی سوئد فروش اسلحه و رابطه با دولت‌هایی که در حال جنگن و اختناق اونجا وجود داره، زن ستیزن، نباید معامله کرد. ولی این معامله صورت میگیره، اونم توسط دولتی که قول سرسبد لیبرالیسم یا به اصطلاح دولت سرمایه‌گیری جهان که ظاهراً چندان نقشی در جنگا نداره، ولی کارخونه بوفوش اسلحه سازی اینا یکی از فعالترین کارخونه‌های دنیاست. منظورم دولت سوئد و جامعه سوئد که من تو این جامعه دارم زندگی میکنم. بنابراین بحث بر سر آمریکا، چین، روسیه، سوئد، اتحادیه اروپا نیست. بحث بر سر اینه که در تمام اینها چین به اصطلاح کمونیست کودک آزاری، اعدام و سرکوب داره غوغا میکنه. روسیه امروز حامی بشار اسد و دولت‌های دیگه است. ما هیچ جایی از جهان رگه‌ای از برابری و سوسیالیسم اگه ببینیم به ویژه تو غرب تحمیل شده داریم می‌بینیم و تو منطقه قلب خاورمیانه برابری زن و مرد و تا حدودی در جنگ داخلی روسیه و در روژاوا کردستان سوریه. خیلی ممنون آقای رحمانی. سر ایده های دیگه کتاب بریم. در صفحه 82 یکی از ایده های لنین مطرح شده و لنین تاکید میکنه که سند ارتباط ناگسستنی میان موقعیت انسانی و اجتماعی زن با مالکیت خصوصی بر ابزار تولید مطرح میشه و نظر اون برای تغییر در شرایط دیرینه که زنان در خانواده محصول هستن کمونیستا باید تلاش کنن که بین جنبش زنان و طبقه در واقع مبارزه طبقاتی پرولتاریا و انقلابی پیوندی را برقرار کنن. سوالی که در این حوزه داشتم در مورد لغو مالکیت خصوصی هست. باز هم نگاهی انتقادی خواهیم داشت به موضوعی که به نوعی چپ ها فقط مطرح میکنن. در این برنامه قرار هست راجع به ایده ها و اندیشه ها صحبت کنیم با نگاه منتقدانه و هر کس ایده و نظر خودش رو بگه. لغو مالکیت خصوصی در سراسر جهان اگر عملی بخوایم نگاه کنیم شاید باز هم
باشه که آرمانگرایان است. چطور میخواید انسان‌هایی که در سراسر کره زمین هستن رو از حق مالکیت محروم کنید؟ آیا عملی هست و با چه فرایندی میخواید که سلب مالکیت از انسان بکنید؟ راجع به این سلب مالکیت خصوصی میخواستم که شما توضیحات بیشتری را بفرمایید. چشم. از آخر جمله شما بگم سلب مالکیت از انسان. هیچ جای شما مارکسیسم پیدا نمیتونه بکنید بدون تاریخ یا گفته‌ها نوشته‌های من سلب مالکیت از انسان بنویشه. بحث بر سر اینه که ثروت‌های جامعه باید اجتماعی بشه. بحث بر سر این نیست که یه شهروندی خونه داره، ماشین داره، ویلا داره، اینا مصادره بشه. بحث بر سر اینه که یه اقلیتی امروز ما تو دنیا میبینیم حدود 500 نفر سرمایه‌دار وجود داره، ثروت 70% جامعه در دست اینا متمرکز شده. بحث بر سر اینه که این ثروت باید مربوط به ثروت کل جمعیت کره زمینه. این باید اگه بین جامعه عادلانه تقسیم بشه، یعنی به معنی اینی که همه صاحب خونه میشن، همه صاحب کار میشن، هیچ کودکی گرسنه سر به بالین نمیذاره. به جای اینکه ما در رابطه با جنگ افزارها، بمب اتم، بمب شیمیایی سرمایه گذاری کنیم، میایم در رابطه با درمان بیماری هایی که وجود داره، مثلا برای سرطان یه سرمایه گذاری بزرگی میکنیم، بیماری ایدز سرمایه گذاری میکنیم، هپاتیت، انواع اقسام آبسه، سرمایه توبرکولوز سرمایه گذاری میکنیم. بنابراین بحث بر سر موقعی که میگیم واژگونی سیستم سرمایه‌داری و ثروت‌ها باید اجتماعی بشن، از نظر من، از نظر مارکسیسم، از نظر مارکس انگلس، اینه که هر رو همه صاحب خونه، صاحب ماشین، صاحب آخرین دستاوردهایی که اون جامعه وجود داره بشن. ولی تا اونجایی که به مسئله انقلاب اکتبر رهبری لنین برمیگرده، خب انقلاب اکتبر همینطور که عرض کردم تو قوانینش بلافاصله میاد که این جدایی زن و مرد نباید چند وقت بیشتر طول بکشه. زن و مرد همه جا برابرن، کودکان کل جامعه. باید به جایی که زنها تو خونه ظرفشویی و غذا درست کنن، میتونیم رستوران‌های عمومی وجود بیاریم. اون موقع این کمبود وجود داشت که خونه‌های عمومی وجود بیاریم. الان تا حدود تو غرب این وجود داره. اون موقع 1917. ولی بعد از انقلاب بعد رو خود بلشویک‌ها همون راه انگلس و مارکس ادامه نمیدن. به ویژه درکی که اونا از سرمایه‌داری و لغو مالکیت خصوصی دارن، در واقع این میشه که خود حزبی‌ها، خود حزب بلشویک که دولت رو تشکیل میده، یه موقعیت ممتازی داشته باشن. در واقع تو شوروی سابق حق به جای ثروت تقسیم شد و حتی بعد از مرگ لنین، استالین به دلیل اینکه سرمایه‌داری و تکنولوژی روسیه رو به پای آمریکا و غرب برسونه، اتو انقلاب اکتبر که قرار بود کارگرها 8 ساعت کار کنن، این بار کارگرها 15 ساعت کار میکنن تا 16 ساعت. یه نسل‌هایی از طبقه کارگران تو روسیه نابود شد و اون موقع که زنان تو روسیه اولین وزیر رو انتخاب کردن تو دنیا، کلنتای، تا آمریکا زنای آمریکایی حق رأی نداشتن. زنای آمریکایی تمام خیابون‌ها تظاهرات میکردن، ما هم حق رأی میخواییم، ما هم جامعه میخواییم مثل جامعه روسیه. بنابراین من این سوال اینجوری جمع‌بندی کنم که من منتقد سیاست‌های لنینم و یه جاهایی مناسبات درستی داشته، سیاست‌های درستی داشته و از حقوق زنان دفاع کرده، جنگ جهانی رو به پایان رسونده، قوانین انسانی رو اونجا به تصویب رسوندم. ولی من هرگز بر رو نه قبول کردم نه قبول میکنم که
حزب توی کشور حاکمیتش بشه، که اون کشور باید با روابط مناسبات شورایی اداره بشه، مردم در سرنوشتش دخالت کنن و به گفته مارکس حتی هر دولتی رو کار بیاد، این دولت چه سرمایه‌گیری باشه چه فروغگری باشه میخواد دیکتاتوری خودش اعمال کنه. بنابراین باید این دولت رو به زوال بره، جامعه به خودگردانی برسه، به خودمدیریتی برسه و جامعه انسان‌های آزادی باشه که دیگه کار اجبار نباشه، کار داوطلبانه باشه، کار با کیفیت باشه. به قول باز مارکس یکی میخواد 4 ساعت صبح رانندگی کنه، 2 ساعت بره ماهیگیری کنه، 4 ساعت کتابخونه درس بکنه، 5 ساعت با کودکان باشه. جامعه یعنی کار باید آزادانه و داوطلبانه باشه. اون موقع همه انسان‌ها کار میکنن، بیکاری وجود نداره، کیفیت کارم بالا میره. بنابراین تو اونجایی هم که مالکیت و لغو مالکیت برمیگرده، لغو مالکیت از صاحبان صنایع ثروت‌های هنگفت از اونهاست. اتفاقا تقسیم این ثروت بین کسایی که ندارن، همه باید میتونه تو جامعه مثل ایران، حالا من غرب رو نمی‌کنم، اگه این ثروت عادلانه این درآمدهای نفت تقسیم میشد، نه کسی تو ایران بیکار میمون، نه کسی بیخونه میمون، نه کسی گرسنه میمون، نه وضعیت زیست محیطی اون جامعه با تولید خشن و سرکوب جامعه اینجوری به ویرانی نمیرسید. بنابراین من آرزوم اینه که اون جامعه‌ای درست بشه که من جامعه سوسیالیستی، جامعه آزاد میگم، همه از آخرین دستاوردهای تکنولوژی مدرن، امکانات مدرن رو برخوردار بشن و هیچ کسی کسی دیگه برتر نباشه و اون موقع است که هم رقابت‌های داخلی، هم منطقه، هم جهانی از بین میره. انسان‌ها به جایی که به جنگ فکر کنن، به سرمایه فکر کنن، به انسانیت، برابری، مهربانی، زندگی مسالمت آمیز فکر کنن. خیلی ممنون از توضیحتون آقای رحمانی. نگاهی بندازیم به فصل دوم این کتاب برای اطلاع بیشتر مخاطبان زرق ادبیات. بگم که فصل دوم کتاب رهایی زن به معرفی و نقد شاخه‌های مختلف فمینیست اختصاص داره. فصل بسیار غنی و مهمی هست. در این کتاب انواع شاخه‌های فمینیست را بهرام رحمانی برمی‌شماره و راجع اونها توضیحاتی میده و نقدهایی هم وارد میکنه. فمینیست رادیکال، فمینیسم آنارشیست، فمینیسم اگزیستانسیالیست، فمینیسم مارکسیست، فمینیسم سوسیالیست، فمینیسم لیبرال، فمینیسم متافیزیک، پسافمینیست، فمینیسم مسیحی و فمینیسم اسلامی. در چند جای کتاب بهرام رحمانی نقدهایی به جنبش‌های فمینیستی وارد میکنه و فمینیست‌های لیبرال را اینطور نقد میکنه. به طور خلاصه میگم که این نقطه نظر و نقد این هست که فمینیست‌ها به جای مبارزه علیه سرمایه‌داری، مرد سالاری را هدف قرار گرفتن و هدف مبارزه را اشتباه انتخاب کردن. اینها تمایلی به منسوخ کردن سرمایه و سرمایه‌داری ندارن و مسیرشون از طریق اصلاحات و رفرم ها که از دیدگاه بهرام رحمانی این کار سطحی هست. فمینیست های اسلامی هم نقش شدن در این کتاب، هم فمینیست هایی که در داخل کشور هستن و هم فمینیست هایی که در خارج کشور هستن. دیدگاه نویسنده اینه که اینها فعالیتشون بر پایه نسبیت فرهنگی هست، یعنی جامعه باید در نظر گرفته بشه و باید پاسخ مسائل خودش رو در فضای کشور و فضای فرهنگی پیدا کنه و هدف اینها این هست که دین اسلام را میخوان با تعابیر تساوی جویانه و مسالمت آمیز با اصول فمینیسم انطباق بدن. آقای رحمانی، پرسش من از شما این هست که راهکاری که شما در این کتاب ارائه کردید در البته کمی با موضع‌گیری جانبدارانه هست نسبت به جنبش کارگری کمونیستی و این جنبش کارگری کمونیستی رو شما در موقعیت فرادست قرار دادید نسبت به همه جنبش های فمینیستی. استدلال شما را
خیلی دقیق در دوست داشتم بدونم راجبه برتری بخشیدن این جنبش نسبت به سایر جنبش های فمینیستی. سپاسگزارم از پاسختون. ممنونم. بهروز شما سوالای بسیار جدی مطرح میکنید و انگوش میذارید اون ضعفایی که تو جامعه وجود داره و یا در رو گرایشات مختلف که در این مورد تلاش میکنن. من اون گرایشاتی که اونجا برشمردم اینا و الان نظرم اینه تو طول کتابم هست، در واقع من اینها را شاخه‌های مختلف فمینیسم رو برشمردم 3 بخش میکنم کلی. یه بخش بر فمینیستایی که در رابطه با رهایی زن، برابری زن و مرد مبارزه میکنن و اینا رو من یه دسته کردم از فمینیستای آزادیخواه، فمینیستای آنارشیست، فمینیستای چپ، فمینیستای سوسیالیست. یه بخش کردم که اینا در واقع در رابطه با رشد و گسترش جنبش زنان کمابیش تلاش کردن و تلاش خواهند کرد. و اما یه گرایش دیگه ملی مذهبی بهش میگن، در ایران بیشتر معروف شده، در برخی کشورهای منطقه ما فمینیست اسلامی و ملی نداریم. یعنی به این معنی که ملی بند بر سراسر یک کشوری نیست. موقعی که میگیم فمینیست ملی یعنی ایشون ملیگراست، برای ملیت داره مبارزه میکنه. اون موقع باید به این نگاه کنیم که آیا مثلا تو جامعه مثل ایران خلق‌های مختلف وجود داره؟ اگر قرار باشه بحث ملیگرایی باشه، زنان پارس برای خودشون، زنان عرب برای خودشون، زنان بلوچ برای خودشون، زنان لرستان برای خودشون، گنبد کابوس برای خودشون، آذربایجان برای خودشون و یا کردستان برای خودشون باشن، این جنبش به این شکل از زاویه ملیگرایی بحث بشه، اون موقع ما اصلا اینجا دیگه جنبش زنان نیست، جنبش ناسیونالیستیه که در مقابل هم قرار گرفته، منتها به نام زنان داره بیان میشه. یا جنبش فمینیستی، ما معذرت میخوام، یا جنبش فمینیستای مذهبی، اصلا کل مذاهب ما به ویژه مذاهب بزرگ اسلام، مسیحیت، یهودیت رو در نظر بگیریم، اون ریشه‌هاش رجوع کنیم، تو تمام اینها و کتاب‌های آسمونیشون زن جنس دومه. در واقع زن از دنده چپ آدم آفریده شده برای اینکه اونو از تنهایی، از خستگی در بیاره. زن به عنوان انسان رو پیش آفریدگار ظاهر برابر با مرد نیست و به خاطر همینم اون گرایش مردسالاری، اون گرایش مذهبی زن رو در بهترین حالت نیمه انسان میدونه. بنابراین این جنبش ساختگیه، واقعیت وجود نداره، ربطی به فمینیسم نداره. جنبش اسلامی داریم، جنبش فمینیستی نداریم. به ویژه عملکرد تمام مذاهب داعش رو داریم میبینیم. اون مصیبتی که سر زنان شنگال آوردن، هنوزم 2000 نفرش محمود الاسره، خب اونا درست بر اساس قوانین اسلام در صدر اسلام عمل کردن. یعنی تو خود دوران محمد علی هم تو جنگ زنایی که اسیر می شدن بین آقای رحمانی صدای شما ما قوانین جون آقای رحمانی ثانیه هایی هست که ما صدای شما رو نداریم. بفرمایید ادامه گفتگومون رو دنبال میکنید. بفرمایید. تو این بحثی که در رابطه با فمینیسم وجود داره، جنبندی من اینه که بر روی کلیه گرایشات فمینیستی غیر از اون فمینیسم ملیگرا و دولتگرا و غیر از فمینیسم مذهبی،
اینا میتونن در راستای برابری زن و مرد با هم دیگه متحد بشن، با هم دیگه مبارزه کنن و این بسیار بسیار من اتحاد و همبستگی را به ویژه در جامعه ایران مثبت ارزیابی. خیلی ممنون از پاسختون. به یکی دیگه از بخش کتاب بپردازیم. با توجه به وقت محدود برنامه 45 دقیقه از وقتمون گذشته، راجع به فقر میخوایم صحبت کنیم و فقر زنانه که در این کتاب ازش صحبت شده. از متن کتاب میخونم. صفحه 123 اینطور اومده: علاوه بر این فقر امری زنانه است و رقم زن فقیر نسبت به مردان فقیر بیشتر است. بسیاری از محققان بر این باورند که 1/3 زنان در خط فقر و یا 200% پایین تر از خط فقر دولتی زندگی میکنن. 70% فقیرای جهان زن هستن و زنان از طرف دیگه فقط 10% عایدی جهان را به دست میگیرن و این یکی از دلایل فقر که ازش صحبت کردیم. حقوق پایینی هست که در بازار کار به زنان پرداخته میشه. خیلی مختصر سعی میکنیم که با توجه به وقت باقی مونده در این مورد پرسش هایی را از این نویسنده مطرح کنیم. آقای رحمانی، راهکار پیشنهادی شما به عنوان نویسنده این کتاب برای غلبه بر فقر زنان در ایران چیه؟ به نظرتون اصلاح قوانین بازار کار توسط جنبش های اصلاح طلب یا جنبش های فمینیستی میتونه در تعدیل و یا حذف این فقر زنان نقشی داشته باشه یا خیر؟ خیلی ممنون میشم. بفرمایید. خواهش میکنم. آمارهایی که داده شده شما از این کتاب نقل کردین در واقع آمارهایی که تحقیقات پژوهشگران، اکادمیسیان ها، محققین و آمارهای نهادهای مثل سازمان ملل، عفو بین الملل، یونسکو اینا وجود داره. ولی تا اونجایی که به جامعه ایران برمیگرده فقر زنانه بسیار بسیار روشنه. احتیاج ما به تحقیقات و تفسیر زیادی نداریم. اونم اینه که اگه جامعه ایران را 80 میلیون جمعیت در نظر بگیریم که الان یک کمی بیشتر از 80 میلیون شده، خب نصف این جمعیت زنه، یعنی 40 میلیون زنه. و خود جمهوری اسلامی نهادهای بین‌المللی اعلام میکنه که در ایران 12 تا 13% از زنان در بازار کار حضور دارند. بنابراین این خیلی روشنه که بقیه زنان در فقر زندگی میکنند و از طریق با وجود اینکه کارهای کمرشکن خانگی انجام میدن و این زنای خانه‌دار هیچ گونه حقوقی ندارن و زنای شاغل هم الان میبینیم که زنای ایران در مقابل آپارتاید جنسی جمهوری اسلامی تو 40 سال گذشته راه را در تحصیل و آگاهی و دیدن بیش از برخی 65% کرسی‌های دانشگاهی را اشغال کردن و از این منظر جنبش زنان جمهوری اسلامی را به شدت شکست داده. اگه در عرصه‌های دیگه شکست داده میشه. الان راه حل در تغییر قوانین جمهوری اسلامی نیست، چون بعد از 40 سال دیگه تمام اون تلاشایی که شده، کمپین 1 میلیون امضا و مبارزه زنان، مبارزه کارگران، مبارزه بیکاران، به هر دو نتونسته این قوانین جمهوری اسلامی را تو 40 سال تغییر بده، تبادل حقوق را به نفع زنان به هم بزنه. بعد از این هم اگه کسی فکر کنه که از طریق اصلاحات درون چارچوب جمهوری اسلامی و از طریق گرایش اصلاح طلبان حکومتی میشه حقوق زنان را تامین کرد، به نظرم آدرس غلطی به جامعه میدن. تو این دوره ما هم در این حالی که باید بر سرنگونی کلیت این حکومت با مشارکت همه گرایشات مختلف زنان، کارگران، خلق‌های ایران، فعالین محیط زیست، فعالین حقوق بشر، فعالین دفاع از زبان‌های مادری، نویسندگان روزنامه‌داران باید مبارزه کنند. در این حال یه مسئله خیلی عاجل میتونه وضعیت زنان را از فقر زنانگی بیرون بیاره. اونم تاکید به
بیمه بیکاری برای همه زنان خانه‌دار و همه بیکاران هست. بیمه بیکاری مفتی که بتونه زندگی زنان را تأمین کنه. یعنی اگه زن خانه‌دار یه درآمدی داشته باشه، بر رو به اون شکل به زورگویی مرد سالاری، حالا مرد شوهرش باشه، برادرش باشه، پدرش باشه و فامیلاش باشه، گردن نمیذاره، چون تا حدودی خودش میتونه رو پای خودش بایسته. بنابراین تو این دوره تاکید بر سرنگونی کلیت جمهوری اسلامی و به طور عاجل بر رو تعیین بیمه بیکاری برای همه زنان خانه‌دار و همه بیکاران. خیلی ممنون آقای رحمانی از توضیحتون. باز می‌گردیم و راجع به یکی دیگه از بخش کتاب می‌خوایم صحبت بکنیم. با توجه به وقت محدود برنامه راجع به کار خانگی و معضل کار خانگی صحبت کنیم. معضل کار خانگی یکی از عوامل بازدارنده رشد زنان در جامعه است و یکی از ابزارهای سرکوب و کنترل زنان میتونه حساب بشه و به نوعی میشه گفت مانعی هست در پیش پای رهایی زنان و آزادی زنان. راجع به این موضوع میخوایم صحبت کنیم. آمار کار خانگی هفتگی در ایران در حوزه زنان پیدا نکردم من، اگر هم آماری هست در دسترس افکار عمومی قرار نداره. نگاهی بندازیم به آمارها در فرانسه و ببینیم که در فرانسه به عنوان یکی از کشورهای اروپای غربی چه اتفاقی میگذره. این نمودار را من به بینندگان عزیز نشون میدم که از منابع معتبر استخراج شده. کار خانگی بین زنان اگر بخوایم بررسی بکنیم و مردان، با توجه به دو تعریف مختلف ساعت کار خانگی متفاوت هست. در هفته یک زن در فرانسه 20 ساعت و 32 دقیقه را برای کار خانگی مصرف میکنه و یک مرد 8 ساعت و 38 دقیقه کارهای از قبیل شستن، آشپزی کردن، مرتب کردن لباس ها، مدیریت کارهای خونه هست و همچنین همراهی با فرزندان اگه تعریفمون این باشه. و اگه بیایم تعریف رو تغییر بدیم و کارهای دیگه از قبیل خرید خونه، تعمیرکاری، باغبونی اینها رو هم و بازی با بچه‌ها رو اضافه بکنیم، 26 ساعت و 15 دقیقه زنان کار خانگی انجام دادن و در مقابل اون 16 ساعت و 20 دقیقه مردان در فرانسه کار خانگی رو انجام دادن. مقایسه تطبیقی بود که بر اساس آمارهای دقیق فرانسه انجام دادیم. دو بخش از کتاب رو انتخاب کردم از بندهای کتاب هست در رابطه با کار خانگی که بخونم. صفحه 128. کار خانگی بر اساس زیربنای تبعیض جنسی است، از این رو استقلال اقتصادی زنان و دستمزد برابر بین زن و مرد در ازای کار مساوی گام مهمی در جهت تحقق بخشیدن بین زن و مرد هست. و همچنین از صفحه 135 هست کار عظیم خانگی در اقتصاد کشور و درآمد سرانه ملی به حساب نمیاد، هرچند که چرخه های معینی از خانواده و جامعه را میگردونه، اما فاقد ارزش مادی هست و ارزش معنوی اون هم حدیث دیگه است. پرسشم آقای رحمانی از شما این هست که راهکار شما چی هست برای مقابله عملی با نابرابری سهم کار خانگی برای زنان در ایران؟ به نظرتون هم از نظر درونی و خانوادگی نگاه کنیم به چه صورت تحلیل میکنیم و هم اگه از نظر جامعه و دولتی نگاه کنیم و برای مثال فرض کنیم که دولت ایران برای کار خانه به زنان ایران دستمزدی را پرداخت کنه که اینا برابرهای جنسی کاهش پیدا کنه. تحلیل و نظر شما رو بشنویم. تو ایران بمیشه دوره احمدی نژاد کارگاه‌های خانگی خیلی تبلیغ و ترویج، یعنی به این معنی که یه وام به مرد خانواده میدادن، اون مرد خانواده در عرصه‌های مختلفی تو خونه کارا رو انجام میدادن و اینو به بازار میرسید و خب طبق آمارهای سابق هم حدود 3-4 میلیون کارگاه‌های فرش خانگی و یا اخیراً هم مثلا پریزهای برق درست کنن میبرن خانواده ها میدن درست کنن، کارگاه‌های بزرگ
و یا سبزی خشک کردن و پاک کردن و اینها نتیجه محصول کارهای خانگیه. ولی توی این مسئله کار خانگی، چه پژواکی چه کارهای دیگه، در واقع این باز مرد خانواده است که این ثروت یا این درآمد رو در اختیار داره و در بهترین حالت اون میتونه مبتنی بشه که محل زندگی و شکم اینا رو سیر میکنه. یعنی در واقع اون درآمدی که وجود داره به نسبه برای کارگری که تو خونه کار میکنه، حالا دختر، پسر، زنه، دستمزدی بهش تعلق نمیگیره. بنابراین این کار خانگی برای سرمایه‌داری بسیار بسیار حائز اهمیته. از یه نظر اون گفتم کارهای خانگی که درست کردم، پژواکی، سبزی پاک‌کنی، کارهای دستی دیگری که تو خونه انجام میگیره، در واقع این اگه توی کارخونه انجام بگیره، تو اون کارخونه باید به اون کارگر دستمزد پرداخت بشه، بیمه بیکاری پرداخت بشه، بیمه بازنشستگی پرداخت بشه، کرایه اون کارخونه پرداخت بشه. ولی کارخونه دار با ماشین خودش میبره دم در اینا رو تحویل میده، از اونجا میگیره. یعنی به جای کل اگه ما 1,000,000 تومان هزینه در نظر بگیریم، در واقع اون کارخونه حداقل 700,000 تومانش رو از پیش اینو بر رو پسنداز میکنه. و در مورد این مسئله من این استثمار، این ستم تو جامعه که نابرابره، همینطور که گفتم از خانواده شروع میشه و گرچه به خانواده تمام نمیشه، به حاکمیت، به قوانین، به سازماندهی اختصاص، سیاست، فرهنگ کلیتش میرسه. یعنی امروز ما در خونه‌ای که داریم زندگی میکنیم واقعا باید برابری رو رعایت کنیم. یعنی از این اخلاقی نیست، ولی یک مرد چگونه وجدان انسانیش قبول میکنه که همسرش تو خونه 18 ساعت کار کنه، بچه نگه داره، نمیدونم لباس بشویه، خونه تمیز کنه و کلیه کارهای خونه رو خریدن کنه. گاهی مردی که صبح از خونه میره بیرون، حالا 8 ساعت 10 ساعت کار میکنه، برگرده همه چیز آماده بشه، ایشون خود بلند شه، دوباره فردا بره سر کار. یعنی 15 هم به مرد سالاری داره خدمت میکنن، هم به سرمایه‌داری. چون این کارگر اگه تو جای عمومی تری این کار رو انجام بده، باید بچه‌ش رو توی کودکستان مجانی بذارن، آشپزخونه ها براش مجانی باشه، دود براش مجانی باشه، لباس مجانی باشه. همه اینها را سرمایه‌داری به جیب خودش میزنه و خونه این زن داره تامین میکنه. من به نظرم به قول معروف هیچ برادر، خواهر، پدری نباید نسبت به خواهرش، به زنش اینقدر ظلم میکنه. و تو اونجایی که به جامعه برمیگرده باید همه اینها از خانواده گرفته، زن و مرد برابر دوش به دوش هم باید مبارزه کنند برای تامین زندگی همه اون. دولت موسط زندگی همه رو تامین کنه، تو ثروت‌های جامعه رو میبره. بحث همه بیمه بیکاری کردیم در مورد این مسئله. فعلا یک نظریه وجود داره که نظریه بسیار غلطیه. مطالبات زنان، مطالبات اقتصادی، برابری طلبانه، سیاسی، فرهنگی را به پردای انقلاب، به پردای سرنگونی فرضیه جمهوری اسلامی نشون میدن. به نظر من این نظر چه از طرف سوسیالیست‌ها، کمونیست‌ها، لیبرال‌ها مطرح بشه نظر غلطیه. به نظر من برای ذره مطالبات زنان و تحمیل اون به مرزسالاری حاکمیت باید هر روز و هر لحظه باید تلاش کرد. نه فقط 8 مارس رو در نظر بگیریم، سازماندهی کنیم، بیایم بیرون اعتراض کنیم، وضعیت زنان رو توضیح کنیم. 365 روز این زن استثمار میشه، ستم بهش میشه، اجحاف میشه. بنابراین مبارزه 365 روزه لازمه که این وضعیت تغییر پیدا کنه. این چیزی که من فعلا در جامعه ایران میبینم، بدون مبارزه، بدون تلاش زنان و مردان دوش به دوش هم، از ذره امکانات گرفته گفتم از بیمه بیکاری و تغییر قوانین حاکمیت، به این مبارزه نیاز.
خیلی ممنون. آقای رحمانی، به عنوان سوال آخر راجع به نحوه دسترسی و خرید این کتاب برای مخاطبان زورق ادبیات توضیحاتی رو بفرمایید تا همراه با شما و بینندگان برنامه رو به انتها ببریم. حقیقتش همینطور که میدونید، خب موقعی که کتاب داخل جامعه ایران تیراژش بین 200 تا 1000 تا میشه، در خارج کشور کمتر از اینه و این کتابا که یه بار چاپ میشه و بعدا تموم میشه، چاپ دومش یه مقدار مشکل میشه. من چاپ اول این کتاب در واقع که همینطور که شما فرمودید 2008 چاپ شده، منتشر شده، تقریبا میشه گفت که الان به دست آوردن این کتاب یه کار مشکلیه، ولی یه کار دیگه میشه کرد. اونم اینه که اگه علاقمندانی با شما تماس گرفتن و خواستن این کتاب رو بگیرن، من PDF این کتاب رو ایمیل آدرس بدن یا خدمت شما بفرستم، شما به درخواست کنندگان ارسال کنید یا ایمیل آدرسشون را به من بدین، من براشون با کمال میل میفرستم و خوشحالم میشم که این کتاب رو توجهشون قرار بگیره. ولی جایی الان وجود نداره که من آدرس بدم و علاقمندان بتونن از اونجا این کتاب رو خرید. خیلی ممنون آقای رحمانی از اینکه در این برنامه و گفتگو شرکت کردید، وقتتون رو در اختیار ما و بینندگان برنامه قرار دادید. از شما سپاسگزاری و تشکر می‌کنم. بینندگان عزیز، وقت برنامه ما به پایان رسیده. امیدوارم که گفتگوی ما رو دنبال بکنید و برای دیدن برنامه‌های ما به صفحات اجتماعی زورق ادبیات در تلگرام، فیسبوک و یوتیوب سر بزنید. تشکر و سپاس از اینکه این گفتگو رو هم دنبال کردید. شب و روزگار بر شما خوش. خداحافظ.